همدیوران عزیز سلام علیکم. 15 ایون سال 2025 می باشد. قرار داریم در شهر حصار دهه بغلک خانه اکای عبدالله و به شما نشان میدیم میوه انگوری ویلس رو. میوه انگوری ویلس رو کشمش است، این 100% کشمش است، این دانه ندارد و از روی مزه ها طعم و مزه یکی از بهترین بسم الله الرحمن الرحیم انگور ها می باشد. خوشتم هولم کمتر دیگه هست تو پختنشو و انا یک خوشش رو اکم کشودن کنیم. من بینم از پایان گیریم این نیمی بالاشه من نگاه کنم. اینجا خوشه و اینجا خوشه بود. اینجا خوشه بود. شاید شما کنده پرتین نوک این بریده پرتین روی خاطر که همین یا وقتا رنگ بگیرن. یعنی که شما گفتنید که خوشه رو کوتاه کردید، درست؟ برای میشه نکنه اگر میشه کم ترک. ای اگه فهمیدید که خوشه کوتاه کردن در کار. شما کم در بارش کم میزنه که این مثال اگر همش مانه اگر همین انگور یا وقتا پخته نمیرسه. طبق مصلحت من کردید شما. مصلحت رو شما کردید. درست کردید. اگر این انگور خوشش رو میده نکنیم، کم نکنیم، این در حقیقت نقص نمیپذیرد. اینو ببینید. این کشمش بدونه پورا بدونه ها که با مزه خیلی همین مسکتی داره. تمام میوه های مثلا با مزه چی دارد؟ کنی یک میوه‌اش نمبر کنی درونش چی مزه داره؟ تمام دهان تونده. همین خداوند در گوشه که می فکر میکنم که در گوشه هم میوه بهترین اگر هست کرده در همین انگور ترکیب همین هیچ کدام میشده مردم بهترین خاراکتریستیک حاصل با یک خوبی دیگه داره که وقتی که خانتا کدام میسته تا 2 بار 3 بار همین میوه میتیه حاصل میده. نه همدوران عزیز نیحالش رو داره؟ میوه کمتر هست یک 50-60 تمام. همدوران عزیز این ویلس این کشمش است که بینید بسیار میبندد. 70% رش کنده پرتسان در کار. کنده نپرتوید اگر انگور نمیگیرید. در پناه خدا باشد. خدا نگهبان هر یکی شما باشد. کدام در این گروه پس نکرده باشد پس کند.